با سلام خدمت همه شما عزیزان. دکتر شبنم سالمی هستم، فلوشیپ ناباروری. خیلی از شما راجع به تعیین جنسیت از ما سوال میکنید. کلا روش تعیین جنسیت در علم ناباروری به دو صورت انجام میشه. یک روش IUI هست و یک روش IVF. در روش IUI به این صورت هست که خانم در سیکل درمان قرار میگیره و بعد از اینکه فولیکول ها به اندازه مناسب رسیدن و زمان تخمک گذاری فرا رسید، اسپرم رو از آقا میگیریم، به یک روش های جداسازی انجام میشه و به داخل بدن خانم تزریق میشه. در روش IUI کلا قطعیتمون 70% هست، یعنی ما 30% خطا داریم، 30% ممکنه که جنسیت دیگری بشه. روش دیگه‌ای که در علم ناباروری برای تعیین جنسیت هست روش IVF هست که در این روش خانم در سیکل درمان قرار میگیره و بعد از اینکه فولیکول ها به اندازه مناسب رسیدن در اتاق عمل با یک عمل سرپایی و به روش بیهوشی تخمک ها برداشت میشه که به این روش پانچر میگیم و سپس با اسپرم لقاح صورت میگیره، جنین تشکیل میشه و بعد از اینکه جنین تشکیل شد از هر جنین یک سلول برداشت میشه و تعیین جنسیت اون جنین صورت میگیره و اون جنین هایی که مورد نظرشون هست، اون جنسیتی که مورد نظر هست به داخل بدن خانم تزریق میشه. در روش IVF قطعیتمون 97% هست، یعنی ما 3% خطا داریم. کلا روش IVF قطعی ترین روشی هست که ما در علم ناباروری برای تعیین جنسیت داریم. خب روش تغذیه هم که به کلی رد شده و قابل استناد نیست، یعنی ما نمیتونیم با روش تغذیه بگیم که چند درصد یک جنینی دختر و یا پسر میشه. ما در مرکز ناباروری و حذف بیماری‌های ژنتیکی رویان مهر پاسخگوی سوالات شما عزیزان هستیم.